dai. Wow, imale. انفجارات متواصلة عبد الرحمن وهي صباح دیروز در مجلس سنای پاکستان مسبب کردن که در قبال سیاست‌های زشت اسرائیل با ایرانند و در تمام جایگاه‌هایی که نیاز باشه با ما خواهند بود. اسمع يا ولد. جمر جمر. لا اله الا الله. ما تلبيش يا ريت يا ريت. جانم شهید بشه. شما اول بزرگ بشید، انشالله قدرتون بلند بشه، درس بخونید و عالم بشین و انشالله برای اسلام مفید باشین. یه 80-90 سالم عمر کنید بعدم شهید بشین.